بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى طبيب قلوبنا وعلى شفيع ذنوبنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله. قال الله تعالى في كتابه: إن الله يحب المتطهرين. وقال عليه الصلاة والسلام في خطابه: إن الله نظيف ويحب النظافة. والصلاة والسلام على رسوله محمد وخاتم الأنبياء والمرسلين. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام. الحمدلله، شکری به عدد در این روز مبارک حج المساکین الله سبحانه و تعالی اولا انشاءالله دیدار یکدیگر دیدن مناسب دید. الحمدلله، بسیار انشاءالله شکرگزار باشیم. الله مهربان سبحانه و تعالی در این روز حج المساکین انشاءالله که بهترین هفته ها بهترین روزها است. البته عزیزان من، الله سبحانه و تعالی یک چند چیزها را دوست می‌دارد. انشاءالله ما باید که انشاءالله دوست داریم. انشاءالله یکی این خدا نیکوکاران دوست می‌دارد. سوره بقره آیت 195. این چون خدا مؤمنا را دوست می‌دارد عزیزان من، یعنی مؤمنا را خداوند دوست می‌دارد. یعنی اینم سوره آل عمران 76. خدا صبر کنندگان را دوست می‌دارد. ان الله مع الصابرین. الحمدلله، سوره آل عمران 146 آیت. ان الله مع الشاکرین. خداوند شکر کنندگان عزیزان من دوست می‌دارد. ان الله یحب التوابین. البته خداوند توبه کنندگان دوست می‌دارد، کسانی که توبه میکنند و رو به سوی خدا میارند و از انشاءالله گناه ها نفرت میکنند و فرمان الله و فرمان پیغمبر نازنین محمد صلی الله علیه و سلم به جا میارند. و چنین الله دوست می‌دارد. ان الله یحب المتطهرین. خداوند پاکار دوست می‌دارد عزیزان من. شاعر میگه تکرار اسم الله باشد اندر زبانم، مهر و محبت او رفته در قعر جانم. تکرار اسم الله باشد اندر زبانم، مهر و محبت او رفته در قعر جانم. خالقی پرتاوم تفسیری خوشرویم کرد، از بین مخلوقاتش مخلوقی خوشرویم کرد. الحمدلله، این ناز و نعمت‌ها، این انشاءالله زیبایی هایی که ما شما را الله سبحانه و تعالی داد. الحمدلله، در بین مخلوقات ها ما شما را بهترین مخلوق آفرید. از لوح دلی من بیان نباشد برون، من اسم جان فزا را مگر بدی مردنم. هیچ کس این محبتی که میگه من دارم در دلم هیچ کس جداش کرده نمیتوند. فقط این جدایی بعد از وفات کردن من، از دنیا گذشتن من، این مهر و محبت الهی جدا میشد از آن من. ببینید گفت شاعر همیشه اسم الله در زبان ما و شما باشد. همیشه در قلب ما محبت الله، محبت پیغمبر نازنین محمد صلی الله علیه و سلم جاودان باشد. ان الله مع الذاکرین. گفتیم خداوند به همراه چی است؟ ذکر کنندگان است. این کسانی که سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر میگن، خدا به همراه هویا هست.
امروز موضوع ما موضوع پاکی و تازگی است عزیزان من. اینکه بهار شد الحمدلله، طبیعت رنگی دیگر گرفت، شکری به خدا الحمدلله. ما همکن رنگی دیگر گیریم، مثل طبیعت ما هم دیگرگون شیم. ما هم انشاءالله باید که وجودی ما و شما، زبانی ما و شما، قلبی ما و شما، خانه ما و شما، دری ما و شما، کوچه ما و شما، محله ما و شما، شهری ما و شما باید تازه باشد. جلال‌الدین رومی 4 مصرع شعری میگن: خواهی که همیشه شاد و خرم باشی، هر جا که روی عزیز و محرم باشی. ببینید، پاکیزه شو و راست بیزی علم آموز، تا که تاج نبیرگان آدم باشی. جلال‌الدین رومی رحمت الله علیه میگن اگر خواهی که در جوان دنیا چی باشی؟ خوشرو باشی، زیبا باشی، صاحب انشاءالله خدا خواهد حرمت، صاحب عزت باشی، اولا پاکیزه زی، تازه شو. و این چنین انشاءالله خدا خواهد یعنی علم آموز، یعنی راست بیزی، یعنی راست سخن باش، دروغچی نشو عزیزان من. راست بیزی انشاءالله خدا خواهد تا که میگن نبیرگانی فرزندی آدم باشی. چون که آدم علیه السلام بینین چی بود؟ خودش زیبا بود، خودش انشاءالله راست قول بود، پیغمبر بود انشاءالله خدا خواهد. ما نبیرگانی همون آدم هستیم الحمدلله. یعنی باید ما هم مثل این پدرمو چی باشیم؟ انشاءالله تازه و آزاده و با علم و انشاءالله راست قول باشیم خدا خواهد انشاءالله. در موضوع پاکی الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در 32 جای انشاءالله خدا خواهد بیان کرده. 32 جای قرآن را الله سبحانه و تعالی چی درباره تازگی پاکی الله سبحانه و تعالی ذکر کرده عزیزان من. یکی همین انشاءالله یعنی که سوره بقره آیت 222 ده: استعیذ بالله ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. البته خداوند انشاءالله توبه کننده ها را دوست می‌دارد عزیزان من، و این چنین که پاکا را دوست می‌دارد. باید که انشاءالله عزیزان من ما همیشه چی باشیم؟ پاک باشیم، تازه باشیم، آزاده باشیم انشاءالله خدا خواهد. حتی که دین اسلامی عزیزم، دینی ما و شما هم الحمدلله چی است؟ دینی پاک است. بنی الاسلام علی النظافت گفت پیغمبر صلی الله علیه وسلم. یعنی اسلام در بالای یک سرب سفید بنا شده الحمدلله. برای چی پیغمبر نازنین لباس سفید را دوست می داشت؟ احب میگل ثیابی، بهترینی لباسا لباس سفید پیغمبر دوست می داشت. برای چی؟ چون که این لباس چیرک در را آشکارا میکند، تیز تیز آلیش کرده میستین، هم انسان را زیباگی میبخشد، هم انسان خدا خواهد انشاءالله چی سرقین میدارد. همه طرفه پیغمبر که دوست داشت من شما انشاءالله خدا خواهد دوست داریم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم امام ترمذی این حدیث روایت کرده است: ان الله طیب یحب الطیب. میگه خدا خودش انشاءالله خدا خواهد چیه؟ پاکی، پاکی را دوست میداره. ببینید ان الله نظیف و یحب النظافه. خدا میگه خودش تازه و تازگی را دوست میدارد. کریم یحب الکرم. خدا خود سخیه، سخاوتمند را انشاءالله خدا خواهد دوست میداره. یحب الجواد. ببینید غیرت داره الله سبحانه و تعالی، جوادا را دوست میدارد. فینتیکم ولا تشبهوا بالیهود. میگه که پیامبر صلی الله علیه و سلم شما اطراف خانه‌هاتون تازه کنین، مثل یهودا نباشین. من اهل یهودا دمگ از حدیث این امام ترمذی میشود که دمگ قدر پاک نبودین، تازه نبودین، اطراف خونه هاشو در و دیوالاشو. خدا خیر انشاءالله ما باید که انشاءالله چی باشیم؟ الحمدلله انشاءالله پاک باشیم عزیزان من. چیکار کنیم؟ ما عینا خدا خواهد خانه هامون تازه کنیم، در کوچه هامون تازه کنیم، جویبارامون تازه کنیم انشاءالله خدا خواهد محلمون تازه باشد عزیزان من. ببینین چون که اسلام طرفداری همین است. پیغمبر نازنین
یا که الله سبحانه و تعالی خدا خواهد انشاءالله. ببینید در دیگر حدیث پیغمبر صلی الله علیه و چی میگن؟ ان الله جمیل و یحب الجمال. ببینید امام مسلم روایت کرده این حدیثه، خدا میگه خوشرویی را دوست میداره، زیبا شو خدا خواهد انشاءالله. بهترین لباس پوشین عزیزانی من، بهترین انشاءالله خدا خواهد چی؟ ماشین ها سوار شوین، بهترین در خانه ها زندگی کنین عزیزی من انشاءالله. این خانه بنا کردن گناه نیست، یا که بهترین لباس پوشیدن گناه نیست عزیزانی من، یا که بهترین زندگی کردن گناه نیست. این همه دشمنای اسلام نمیخوان که ما مسلمان ها چی؟ زیبا زندگی کنیم، پولدار شیم، مالدار شیم. ببینید نمیخواهند. بعد همین اسلام طرفدار همین است. صحابه را بین انشاءالله خدا خواهد. پیامبر صلی الله علیه و یک جوان دید میگه معاش رسیدگی عموما بیزیب، گفتن این یگان چیز ندارد که چه زیبا کند. یک کس دید میگه پیامبر صلی لباسای دریدگی چیرکین، گفت این چی احوال است؟ مسلمان همیشه نشد. ببینید امام اعظم رحمت الله علیه صاحب مذهب هستند، هر روز زیر جای نماز یک قسم پلما پرتافته میموندن زیر کورپچنده. بعد میخواد قوم میدیدن کسی که لباسش کهنه باشد گفت از بچم اما او تگی کورپچنده یک مقدار پل از لباسکات عالیش کن. لباسی کهنه پوشیدن این خاکساری نیست عزیزان من. خاکساری این معنی ندارد. خاکساری معنیش چی است؟ منی نکن، کبر نکن بین آدم ها. تکبرانه میگه در راه نرو. یا که یک ماشین چرا گرفته یک تنکه خدا خواهد انشاءالله در پیش آدم ها چند کرده خدا خواهد انشاءالله. خیلی جوان ها هستن، یا که بعضی ها جوان ها هستن که با لباسش فخر میکنن. یک لباس $100 خریده سکن با یک اچکی موندگی کروتوی نموی سفیدان سلام میکنه. کی بر همین است؟ منی همین است که از خودت پس شماریدی، از خودت که لباساش کنتره باید سلام نکردی، باید السلام علیک میکردی، خودش انیق میشد. نه آدم ای مردش از همین روش خودش تعیین میشه که کی بودنی باید. امام بخاری حدیثی است، یک جوان میگه بسیار تکبرانه راه میرفت. شمس الدین ذهبی در کتابشو میارن، خدا زمین امر کرد میگه کشش تا قیامت حالی هم کشده رفته ساده. خدا نگه داره که اگر بسیار کبر کردی زمین نکشد. با امام بخاری حدیث است انشاءالله خدا خواهد. ببینید یعنی حتی میگه که تازگی آزادگی این چی است؟ نشانه ایمان بده است. آدم ایماندار باید چی باشد؟ پاک باشد، تازه باشد عزیزانی من. حتی پیغمبر نازنین امام مسلم بیاد حدیث است که الطهور نصف الایمان، تازگی نصف ایمان بده. بینید اگر ایمان گیم که بتون یک گیم که مثل یک نون باشد، نیمی همین چی بده؟ تازگی، آزادگی انشاءالله خدا خواهد. زیباگی الحمدلله بیعدد شکر خدا خواهد انشاءالله. بسیار پیغمبر علیه السلام حدیث ها انشاءالله خدا خواهد انشاءالله یعنی آوردگی است. ببینید درباره تازگی حدیث است. چون یکی میگه از شما از خوابش برخیزد دست راش را در آب نیندازد تا اینکه 3 بار او را بشوید، چون که نمیداند دستی شما در کجا قرار داشت. سبحان الله. ببینید همین هم اسلام عزیز تعلیمات میدهد. پیغمبر نازنین میگه وقتی از خوابت خیستی ساعت 10 11 12 1 2 3 اول 3 بار دست شفتن سنت عزیزان من. چون که دست ما شما در کجا روز میکنن نمیدانیم، بلکه یک میخیزیم که در عورتمون است، بعضی میخیزیم که در کجامون است. داریم همین سنت این بسیار سنت مؤکد است، سنت بلندترین سنت است. در مسائل فقهی در مذهب امام اعظم رحمت الله علیه میگه یک بشکه کلون است. بشکه کلون است. یگان چیز آب میگرفتگی نیست.
چخیل باید دستش بشود. بینید شرح الوقایه نمیارد، میگه یک لطه میگه ترک کند، بردارد میگه دستش یک بار تازه بشود چکونده، بعد این دستش تقیده گرفته این دستش بشود. همین لحظه هم نیست، میگه چیکار کند؟ میگه چلیکاش که جمع کند، میگه سک تقیده آب گرفته این شب بشود، بعد این شب تقیده دست می تو همین درجه سنت. امروز اکثری دهن درد کودکای شما از همین دست میکروب است. خودی محسن شما را میخیزد از خوابش بچهش گریه کند، هیچ بار رفته 3 بار دست نمیشود یا میشود یکان شدیدی نه با بیچاره هم باویاش هم میقپد، همون ویش خدا خواهد در دهنی وی با میتقش میکروب دیده که او بچه گلنده دهنده سببش انمین است. انمین سنت ترک کردن است. بینین از زانی من سنت بینین کنین این چیزا خدا خواهد انشاءالله. یک سنت زنده کنین خدا خواهد پیامبر علیه السلام دوست داشتگی نشین خدا خواهد انشاءالله. در دیگر حدیث میگه هیچ یکی میگه از شما در آب جاری بول نکند و در آن از جنابت غسل نکند. بینید آب جاری که مردم استفاده میبرد، همین آب جاری ده عزیزان من پیشا نکن. اگر غریش یکن میزک باول گفته که چیز میزک نکن میگه تارت نشکن. اگر مبادا جنوب باشه اول غسل تا در جای خلوت بکن. برای چی؟ چون چقدر آدم ها از وی چی میخورن؟ آب میخورن انشاءالله خدا خواهد. بینید امروز جوهای ما شما را که یک تماشا کنیم برمده خدا خواهد خودش آب نیست، او جوی باران دیدش نمیشود. امروز یک پنپیسی بدبخت برمده است، پنپیس پیشینه توجیکینه تکنیک میشود. همین کدام بندرگاه را میبینی یک چوتا تکنیک خیدگی دارم وی لبی جوار دم هوای من دیروز مردم را برمدن بالا یا که نه سلت راست داریم از زانی من سلت راست وحشی دیده نمیشه. کی میکنش؟ همه نمیشیاری میکنش. نومس میکنه اگر مهمون بیام هم طرف بریش توپ تو موسرا ایستاده است. اگر کی سیل میاد پویستش یا که اکسیل میاد او سیل اگه جا میبره شکم و دریا وان چوتا بخرش می. حتی حکومت بینیم برای موسرا ماشین تعیین کرده است. اونا ماشین که موسراتون بریم باید پرتین. اوبا نجاست نکن خدا خواهد انشاءالله. من نجاست اثبات میکنم که چخیل میدیده همین همسری منم باشه این نزد دروازه خودش آو نمیگیره ایو همسایه میگیره. برای چی؟ بوهریش نیست اونجا تازگیش نه او همسایه ای خودش بوهریش ای من میگیره. من تو مجاهده میگم نه بروتا میگیره. این چی شده؟ دیمه که این نیرنگ باز همونجا نجاست میریزه. بینید کوچه ایستادگی هستیم. یک مسافر بسیار خویلش رو تعریف کرد. دخترای من کیلنای من زکانی اتلیش نیای یگانتش نجاست نمیپرته. داملا جان تعریف کرد پیشش گردوندگی بود. یک باره یک نیورش یک تقاره مغزوه براورد. این خدای تعالی هم تا خدای دیگه او تا دروغ نگو که اثباتت میگه. اثبات شد. یک بار ریخته زدم بابا هم یک اکتبی همین تا گشت دید و شخ شد و همین سانگا گیرید سور کرده. مردم باجانی گبت گجاش در پیشی تا ریخته سته و چه خیلی خونه تا با تعریف بگیرید. بینین از دانی من نکنه این کاره. امروز مردم هستن که آب نزار هستن. امروز آب در تمامی مقیانیس دنیا معما است. ما آبی که الله داده است استفاده درست نمیبریم از زانی من. پشاکشوی مثال امروز من پشاکاد همین ما داشتید که دیگو توقعم پیالم یا زناتو مردک تماشا میکنه من نمیدونم. شرایط چکره بطی خونه ده خداش کن همه تمام داری همه حوض داری شکری به خدا خیره بگوش زنک نبودا کوچه در همه خانه یک جا که کاو خدا خواهد انشاءالله. یا من چندی نمیبینم پایا میارد یکان چیز بیارد موندگی باقی مانده موسرا لبی جوباری کوچه نمیریزن. شما مردها یک متری کوادراتی باور کنید کفتش دین با سال ما پر نمیشود.
برگانم جزنگم 1 متر که گو همجا موسی تا پرتفتنگی خدا خواهد با اخلاط میشه با زمینی ما و شما چی میشه آده خدا خواهد انشاءالله اخلاط میشه همون انشاءالله خدا خواهد نکنن انشاءالله خدا خواهد النظافة تدعو الى الايمان والايمان مع صاحب في الجنه پیغمبر تنگی پاکی این انسان دعوت میکنه به ایمان یه ما کسی که ناپاکه و ایمان ندارد و ایمان میگه مع صاحبه فی الجنه با همراهی صاحبش فقط در جنت میشه فقط جنت چیکار نکره همون تازگی همون چیز ما شما را وارد جنت میکره عزیزانی من بینید حتی بینید که من در طهارت بینید من ما شما در یک روز 5 مراتب طهارت میکنیم تو نمی همین طهارت هم چی است پاکی است تازگی است عزیزانی من حتی که چند اعضا را فرض کرده در طهارت 4 اعضا را شفتنش خدا فرض کرد برای چی؟ دیمه همین چیز لازم بوده که خدا فرضش کرد من دهن بینه شفتنش سنت بینش سنت روح فرض دست شفتن فرض 4 سر مس کشیدن فرض پاچیک شفتن فرض برای چی؟ این چیزای اساسی انسان است که ما ظاهرش تماشا میکنیم اساسی برای چی دست؟ چون که دست که ما افکار میخوریم برای چی پاچیک؟ چون که نسبت پاچیکا بو میکنن بسیار وقت بسیار نشفتیش بو میکند همین اسلام عزیز انشاءالله خدا خواهد چی؟ پاکینده گرفتهش خدا خواهد انشاءالله عایشه صدیقه چی میگن؟ این امام بخاری روایت کرده حدیث است عایشه گفتن که رسول الله مسواک پاک کننده خوب دهان شما است و وسیله خوشنودی پروردگار است ببینید امام بخاری مسواک مقصد چی دندانش شفتن دندان هم اکثر غذاها در دندانش مونه بو میکنند ببینید حتی دهان شفتن علاوه امام بخاری حدیثی پیغمبر آوردن که یعنی شستن دهان این پاکی است و خدا راضی میشه از کی چون که از اینجا چی میبراید لا اله الا الله میبراید اینجا چی میبراید سبحان الله الحمدلله الله اکبر میبراید این جایی که مولود خواندنی ذکر کردنی الله پیغمبر است امروز که ما چی میبراید نجاست میبراید دیروز یک بچه سوال داد نیست است حضرت بسیاری بچه ها نماز میخونند لیکن فقط تا بالا با حقارت میکنند گپای فحش و فاحشه میزنند این چی نماز هکی ما بجای سبحان الله الحمدلله مادرام حقارت میکنیم خواهرام حقارت میکنیم زنام حقارت میکنیم دخترام حقارت میکنیم دهنم پاکیش فرض است نماز نه 12 فرض متفقون علیه است یکی از بدنی پاک همین سحر میخیست پیغمبر میگد همه اعضا به سوی زبان مراجعت میکردن ای زبان اگر تو راست باشی ما راست هستیم تو کج باشی ما کج میشیم تو عذاب کشی ما عذاب میکشیم نکن راست شو راست شو راست شو ببین زبان در مراجعت میکردن چون که بلا انسان عربو میگه من لسانی بلا انسان از زبانش است عزیزان من ببین حتی ببینید در آب خوردن چی میگه امام بخاری حدیثش اذا شرب احدکم ولا یتنفس چون که یکی از شما گفت آب نوشین در آب پوف نکنین همین پوف کردن آب و افکار مکروه است برای چی؟ چون که نفس ما از معده میبراید برای چی مولاو گرفتن ما و شما سنت شد برای چی؟ تراشیدن مولاو مذهب امام اعظم در چنان مولاو باشه که نگرد در دست نآید وقتی که ما آرغ میزدیم از بینیجا لبای من شما نجاست برای نشستن و نخوردن ما و شما مولاو چیکار کرد مونده؟ بدعت شد عزیزان من مولاو موندن سنت است علامت مردی نیستی ریش علامت مردی است ببینید حتی میگه در آب خوردن میدونیم 5 سنت است ببینید 5 سنت 6 سنت از روی کردن کار یک میگه آب میگه در پیاله ریز ریختنش
دیدن سنت بین دردنش یگان با کیرم جون داره که نباشه آخی. بینین لبی جای میخودهی تا پاک کردن سنت. بسم الله الرحمن الرحیم گفتن سنت و 3 بار کنده خوندن سنت. 3 بار کنده یک بارم گواری نبردارش، یعنی کنده خدا خواهد سنت. و بعد انتهای خدا خواهد آب الحمدلله رب العالمین گفتن سنت. ببینید یک آب نه چند سنت ما شما اجرا بکنید. برای چی کنده؟ یعنی مقصد دم نگیره و با همون نفس دردنی هم آو نزنه. حتی افقات هم مثال گرم باشد آرام شو. آرام شده انشاءالله افقات سلقین کرده خوردن سنت. ببینید گرم باشد بعد نفس باشی یا ده زبان مثل یا آشقزان برگ میکنی به هم میگردی سال دوزم و گریسته بعد. همش آداب است، همش هست انشاءالله خدا خود برای ما و شما. و عن ابی هریره، ابو هریره این حدیث روایت میکند از من از پیغمبری خدا صلی الله علیه وسلم. اینم امام بخاری روایت کرده حدیث است. هر کسی میگه شب خواب رود در حالی که دستش بوی غذا داشته باشد، بعداً در اثر آن در دستش درد یا خارش پیدا شود، پس فقط خودش را ملامت کند. ببینید امام بخاری حدیثش. ما و شما خدا خواهد پیامبر اسلام حدیثی است اغسل یدک قبل الاکل و بعد الاکل. دستاتون رو بشوین پیش افقات خوردن بعدی افقات خوردن. کسی که دستاش نشوته مبادا خارود، چون که جین ها غذای جین ها همین چی است؟ دستای موش میموندگی روغن و افقاتا میشود. اگر گفته مبادا دست در شوی، مبادا در بدنت خارخارت پیدا شود، از خدا نبین و خودت ملامت کن، چون که تو یک سنتی پیغمبر را ترک کردی. ببینید این خارخارک های بدنی ما و شما، بدنی که در دستای ما و شما درد پیدا میشده است از اثر طعام میشده است. وقتی که طعام در دست ما و شما میمونده است عزیزان من، به هوایی که خواب میرفتیم انشاءالله خدا خواهد همین کسلی ها پیدا شود از خدمتی. کسلی بادی حاصل است عزیزان من. بادی حاصل گیمرای میگن. گیمرای اصلی ریشش از توالت میشده است، خلا میشده است. چون که ما و شما توصیه هم خیست که وقتی که مثال تیز کردی تیز برا اونجا نشی. با بعض سیگریت کشا آتش بجای همونجا درماده چیلی میکنم. نوز کشا با خودش وای اوچه پالید با این نوز پالید دو تکره با دهنه نیم ساعت میشنمی. کسی که گفته مبادا بادی حاصل گمرای شوی، از خدا نبی خودت ملامت کرد. همین چی است؟ آداب است عزیزان من. بینید این حدیث ابو داود روایت کرده است، ابن ماجه. 3 کار گفتن سبب لعنت شما می شود. کسی 3 کار میکند لعنت الله پیغمبر نگرفتار میشده است. میدونه یکی این چی است؟ خدا خواهد قضای حاجت نمودن در کنار آب. همین لوای جوار نتاره شکستن علامت ملعونی است، لعنت کرشتگی. یا که میگه در سرای راه، بعضی بیتمیزا هستن در سرای راه ها چیکار میکنن؟ انشاءالله خدا خواهد خدا بیخبرا تارت شکسته میروند. حتی واجب است میگه در کوچه با یک احمقی نادرستی به عقل یگان تفی نادرست کراشد یا که نجاست کراشد، یک کف خاک گرفته بالاش پوشوندن واجبات اسلام است. ببینید کسی که در لهی خدا خواهد جوبارها، کنارها، دریاها تارت میشکند و این ملعون. این معلوم فقط شیطان است. ما شما مؤمنان نمیزیبد کسی که کارا را میکنی تو هم انشاءالله همین گرفتار بشی. دویمش چی بده است؟ در سر راه مردم که آدم ها میگذرن، برای چی؟ شیم برام برداشتنش برای ما سنت شد. برای چی؟ میدونه؟ چون که اکثر ما و شما راه مردها در کوچه است. نمیخواد نادرستایش ده پاچه سال بلند شدن بوجوله کی پا بلند سنت است عزیزان من.
سببش کی همین خیلی نجاست ها برای نرسیدن. چون که در تاریخی که میگه سویتاش دست که با کم پیشتر سویت در کجا بود، دورهای پیغمبر سویت در کجا بود. ملعونا هم خیلی میکردن راه صحابان نه راه پیغمبر و آدم نجاست ها میریختن. گاه لباساش آلوده میشد، گاه پاچه هاشو، گاه دستاشونو میبریدن خدازدای ملعون کافرها. کسی که در سر راهی مردم تارت میشکند ملعون لعنت کرده شده است. یکی دیگرش در سایه مردمان. در زمستان میگد عزیزانی من پیامبر اسلام مردم آفتاب بشتگی جهان در تابستان زیر درختایی که انشاءالله مسلمان شهران پرکا کرده هستن الحمدلله. که ما و شما وقتی که آفتاب گرم شود چی میکنیم؟ سایه میکوبیم. خلاص همین جهان در طهارت شکننده هارم ملعون است عزیزانی من انشاءالله. خدا خیر. ببینید ابوذر غفاری روایت میکنه دینه، رواه مسلم، ابن ماجه، احمد روایت کرده این حدیث است. پیغمبر فرمودن روز قیامت میگد عزیزان من وقتی که رسول الله شب معراج برمدن اعمالی کارهای نیک و بدی امتی من بر من عرضه کرده شد. نشان داد میگه خدا میگه انی کارهای نیک امتات انی کارهای بدی امتات گفته میگه الله سبحانه و تعالی روز قیامت نشان داد میگه همین عمل نیک نمیگه حتی میگه دور کردنی میگه خار و خس و بدبوی نجاست ها از سری راه هم میگه یافته. ببینید میگه از سری راه کسی که میگه این نجاست ها خار و دور میکند عزیزانی من پیغمبر من همینم دیدم. حتی میگه پیغمبر سلام یک خسی که از مسجد یک کس میبرارد همین روز قیامت در ترازی اعمال گذاشته میشه. سبحان الله الحمدلله. الله چوه این خونه خدا است. خونه خدا چقدر پاک باشد عزیزانی من. چقدر هم رایگش یک تا خسه گیرش خدا خواهد یک تا چیرکه گرفته برارش همین روز قیامت انشاءالله خدا خواهد حساب کتاب کرده میشود نزد الله سبحانه و تعالی. خدا خواهد انشاءالله. بینید الحمدلله سبحان الله. بینید تا چی اندازه انشاءالله. پیامبر اسلام شب معراج در جنت میگه یک جوان دیدن که میگه در جنت پریده است، در سایه های جنت دو زده ساده است. جبرئیل گفتن که این کیست؟ این همان شخصی که گفت در دنیا در یک کوچه میگذشت یک میگه شاخی درخت کشال بود حتی که در چشم آدمو میزدگی در عجب دسته همون شاخ شکسته پرت افتاده است که یگان مؤمن آزار نیابد یگانش نخراشد. الله سبحانه و تعالی همین درجه را برای همون بنده در جنت داده است. الحمدلله. ببینید خیال نکنی که تو خیال میکنی که این کارهایی که میکنی به حساب کتاب است، به حجت است. این دو کامره الهی در دو کتف داری عزیز من. کامرهایی که دنیاوی رمون آلی این کامرهایی که الله از این دنیا اومده پیدا کرد از دو کامره. خدا وعده میکند استعیذ بالله کرام الکاتبین یعلمون ما تفعلون. این کرام الکاتبین ها این کامره های الهی چیزی که میکنی ثواب و گناهش نویسته شده میروه. این راستنگی فرشته این چپنگیش معکل است. ندانه اگر من یک گناه کنم فرشته چپنگی خواهد که من گناه نیستد. فرشته دستی راست میفته که ای بنده خدا یک صبر کن 7 ساعت طاقت کن شاید یک بار استغفرالله گوید گناه شده نیست. بینید چنان مشفق هستم چنان مهربان هستم ما و شما در خدا خواهد انشاءالله. 7 ساعت این جورش نمیمونده است که جوره جان التماس یک طاقت کن شاید یک بار داملا یک بار استغفرالله گو گناه شده نیستیم که طاقت عذاب نداره. بین چقدر دوست ما شما از کجا بیاد میزنن. گناه میکنیم با میخندیم، گناه میکنیم شادی میکنیم، گناه را میکنیم بین دنیا را باش کارش میکنیم که من چند دختر که زنا کردم، من اینی کار کردم، من اینو کار کردم. ای بس شرمندگی است. گناه تا اظهار میکنی، گناه تا ستر که خدا خواهد. این خدا را بی ستار العیوب میتونه من در پیشونین یا خدا خواهد انشاءالله خط براره و نیرنگ باز داملا گوید میتونه خدا خواهد. اگر گناه من حساب کتاب کنم بلکه زمینم من قبول نمیکنه است. لیکن الحمدلله الله داره.
الله بابا شدیم زدی سبحان الله الحمدلله استغفرالله. الله سبحانه و تعالی چیکار میکند؟ گناه های ما شما را میبخشد. خدا خواهد وقتم شده است عزیزان من، صحبت انشاءالله خدا خواهد باز جمعه های دیگر اگر زنده باشیم پاینده باشیم الله سبحانه و تعالی فرصت بتید و شما عزیزان هم صحبت میشیم. اگر از همین ساعت هممون خدا خواهد انشاءالله خانه‌مون را تازه کنیم. خدا خواهد انشاءالله کوچه همون تازه کنیم. خیلی زنمون نکرد. بعض زنها از فلج باور میکنه، بعض زنها هست که دلت میمونه دمو زنیش، باور کنیم خدا که زنش کرد است، لیکن فهم نداده استش، فراستش نداده. من کجا ایرام یکم تازگی خانهش میبینم، درش دور مدم یکم حالیش نظر میکنم، جویش نظر میکنم، اطراف خانهش نظر میکنم، زن شبه ها داده میشم. من تا های برمده با من های های گفتن من اونجا پلانی هم خانه رو میبینم، کوچیش میبینم، کوچش میگم رحمت رحمت دوشه دوش میکنم. خدا مبارک خدا عزیز کنه، بعد باشه چی دلگیر میشم. من میگم خود بدبخت آخی اقلا بعضی مرداش میگم خیلی زنت فلج آخت خودت چی خودت بکک و نکنه چیکار کرد نکنه از زنی بکشی دور مشوی چیکار میکنی؟ یک خدا خواهد صبر میکنی، طاقت میکنی که میفهمی یا جارو که خودت میگیری. اگه جورا جان آخه جارو بزنی دیگه چیکار کردن در کار؟ چون که پاکی از ایمان است عزیزان من. نه ببینین پاکی که از ایمان بودن بعد باید پاک باشیم انشالله. امروز سر کرده هممون محلامون، همه جوارامون خدا خواهد انشالله، همه جایی که خدا خواهد انشالله هست هر یک آدم تراتاریا داره. 20 با 40 یا که 40 با 20 دادگی جاها هست، تامرکا هست، همون خط اطراف تا که خدا خواهد انشالله. من کنم سکه همسایم ناموس کم میکنه سکه دیده که همون محله شکفته است. ببینید وقتی که ما تعلیم مدرسه میگرفتیم استادا یک گپ میزدن، بچه های عزیز کدام انشاءالله مهمانی که از خواه امریکا می آید، خواه از فرانسه می آید، خواه از مسکو می آید، خواه از کجای بیاید، تو را عربچه نمی پرسد دست چیه پاچی که چیه، نمی پرسد یکم السلام علیکم تو و تازگی همین مدرسه را اعتبار بتید. نمی پرسد تا عربچه در آگم نمی زند، نمی گفتی که السلام معامله خوب که کردی، معامله کردیم اگر دماغی مدرسه خبر داشته است از خدا و رسول، تازه باشد با دماغ خبر داشته است از قیامت و از خدا و رسول. میگن ببینید برای این ما و شما هم از آن خدا خواهد انشاءالله خواهیم که در خانه‌مون فرشته ها بگردن، خواهیم که رحمت الهی بارد، تازه باشیم، چیرک باشیم فقط شیاطین جا میگیرد. چون که جن ها درباره همون موسور همون چیزای خوراکاش جنای پلید همون خانه ما شما خانه کده میگیرد، بعد سکه بعد خودتون هم ضرر میکند. این روز اما جن زدهش دست کو ملاها هم جن زده بکرم که کنه ببینی های در درش جن دور مده، این جنی بدبخت کجا نباشه. توبه کردم دیمک همین رفتار و گفتار نادرست. حتی همین توالت نه الله ایده جنو میشه، این توالت میدروی و زمین من گم عمل میکنی لیکن در نماز نمیکنی. همین سریلیش کسی که داره جین میدرمدش در بدنش. خدا خواهد انشاءالله یک لینگی هم دیزان تم بسته میره حتی جین نداره افته، لیکن در نماز تا که انشاءالله خدا خواهد مستحب است نمیکنی. ببینید ما از جین و از بلا و بدتر میترسیم، از الله نمیترسیم. امام اعظم رحمت الله علیه در 70 سال عمرش یک بار در خانه خلوت پاچیک دراز نکرد. عبدالرحمن میگه یک شاگرد چون که خانه خلوت نشته حضرت پاچیک نمیشه، چون که در جای خلوت از خدا ناموس کردن به هست میگه سر ایلیش هرگز نمیشتن. میگه ببینید حضرت ها چونون از خدا میترسیدن، چونون معامله میکنن. انشاءالله خدا خواهد ما هم از الله سبحانه و تعالی ترسیم عزیزان من. ما همون سی که خدا خواهد اسلام و شریعت میگه عمل کردن اینا انشاءالله خدا اجرا کنیم.